میخوام برم امروز در مورد یه موضوعی صحبت کنم بچه، در مورد 4 فرمول زنان آلفا، چون من خودم برام خیلی مهمه این فرمول ها رو به هر قیمتی شده پیاده سازی کنم. ببین میگم به هر قیمتی شده پیاده سازی کنم، برای همین دوست دارم این فرمول ها رو شما هم بدونید. یک نکته ای رو بگم، ما برای اینکه یک زن آلفا بشیم در درجه اول نیاز داریم که روی خودمون کار کنیم، بتونیم ارزش هامون رو یه ذره بالا پایین کنیم. یه موضوع خیلی مهمی که اینجا وجود داره اینه که خیلی از ماها ارزش هایی رو به عنوان باور انتخاب کردیم که ارزش های اشتباهیه، ارزش های درست نیست. زن آلفا به خاطر اینکه بلده چطور قلب همسرش رو تسخیر کنه، دقیقا فکر میکنم جلسه ششم یا هفتم تو بخش موفقیت زنان آلفا هستش، چطور قلب همسرش رو، قلب اطرافیانش رو تسخیر کنه، المانهای رفتاری درست رو بلد باشه، شخصیت کاریزماتیک رو داشته باشه، توی بخش کاریزماتیک زنان آلفا که شما توی دوره یاد میگیرید بلده که چجوری قضیه رو جمع کنه، از رکود خارج بشه. توقف برای زن آلفا ممنوعه. آقا من وقت ندارم الان ناراحت بشم، من وقت ندارم. من چند شب پیش به همسرم گفتم سر این موضوعی که حالا یا خطای من بود یا خطای اون بود، سر این موضوعی شاید بگم 10 دقیقه با همدیگه یک کنتاکی رو داشتیم. بعضی میخوام نسی، یعنی شما دو نفرم با هم قهر میکنیم؟ نه، ما دوتای تنه درختیم کنار همدیگه، هیچ حسی به هم نداریم، مثلا هیچ چیمونم نمیشه. بابا جان آدمی زاده دیگه، تفاوت نظر، تفاوت سلیقه است، اصلا برداشتاست، فکرامونه، همه اینا با هم فرق میکنه، طبیعیه با هم دیگه یه جاهایی چالش داشته باشه. وقتی داشتیم برمیگشتیم بهش گفتم، تو مسیر که بودیم برگشتم بهش گفتم پریسا رو خیلی دوست دارم محسن، چون به این نتیجه رسیده نباید وقت صرف کنه به خاطر یه کدورتی که اصلا به یه چیز خیلی معمولیه. من کسانی رو دیدم که سر یه موضوع انقدر با همدیگه دعوا میکنن کارشون به جدایی میرسه، تکون میخوره میخواد بره، خب برو پاشو برو، کجا میخوای بری، کجا رو داری بری، کجا رو داری بری. میخوام بهتون بگم بچه ها، زن آلفا زنیه که فرمول 2 بلده. فرمول 2 زن آلفا اینه که من هرگز راکت و متوقف نمیشم. من عاشق برادرم بودم، عاشق برادرم بودم. وقتی برادرم فوت کرد بعد از 7 روز، مادر من بعد از 2-3 سال هنوز نرمال نشده، مادر داغ دیده میفهمم، ولی هنوز نرمال نشده. حالا اون دوتا دوقلوها که اومدن سر مامانم رو خیلی گرم کردن، ولی من همیشه به مامانم میگم تو به غیر از برادر من 3 تا بچه دیگه داری، 3 تا بچه دیگه داری و تو 9 تا 10 تا نوه داری، بس دیگه. تو کی میخوای ببینی؟ مگه وقتی بچه تو به دنیا اومد خدا به تو سند داد که مادام العمر مال توه؟ چرا این مدلی فکر میکنی؟ من مادرم ها، من خودم مادرم ها، یعنی اگر احساس کنم یه تار مو از سر پندار ریحانم میخواد کم بشه حالم بد میشه، من مادرم. اما میخوام این رو بگم که توقف ندارم. من بعد از 7 برادرم رفتم روی استیج اجرا کردم، هیچ وقت یادم نمیره، روی سن رفتم اجرا کردم، یه خانومی تو سالن تجریش اومد من صدا کرد، لباسم بنفش بود، روز 8 بود فکر کنم، لباسم بنفش بود، اومد گفت برات خیلی متاسفم. گفتم که جانم، همسن سال مامان بود، گفتم جانم مادر. گفت برات خیلی متاسفم. گفتم زنده باشی مادر. گفت تو احساس نه، تو آدم نیستی، فقط اومدم تو این سمینار رو بهت بگم پریسا نصری، تو آدم نیستی. گفتم مادر تو خیلی لطف داری، اما چرا من آدم نیستم؟ گفت به خاطر اینکه تو الان 7 روز خاک برادرت هنوز تره، اومدی وایستادی اینجا دست میزنی، شادی میکنی، برنامه برگزار میکنی، تو آدم نیستی. بهش گفتم که مرسی مادرم، من حال تو رو میفهمم، ولی تو که تو قلب من نیستی که. بعد من یه نفر رو از دست دادم، الان تو این سالن 1000 خورده آدم نشستن، من نمیتونم به خاطر یک نفر 1000 نفر رو نادیده بگیرم. این عاقلانه نیست مادر من، این عاقلانه نیست که من به خاطر یک نفر 1000 نفر رو نادیده بگیرم و بگم بذارید برن دنبال زندگیشون، به من چه ربطی داره؟ من که مداهی بلد نیستم بیام نوحه بخونم، روزه بخونم، اینا گریه کنن که بعدم برای مداهی من نیومدن، برای مراسم خاک سپاری نیومدن، اومدن برای
یک چیزی یاد بگیرن، بهشون اضافی بشه، من نیومدم حال خوششون رو ازشون بگیرم. مادر من خیلی به من دریوری گفت، اصلا متقاعدم نشد، خیلی هم مهم نبود، ولی رفت. این باور کهنه است، باورای کهنه. من نباید راکت بمونم. باور کهنه میگه که تو باید تا سالهای سال سیاه پوش و عزادار همسری که از دست دادی باشی. خب چند روز پیش یکی از عزیزان ما رفته بود به سر و صورت و ظاهرش داشت میرسید، همسرش هم تازه فوت کرده. آقا یه مجلسی بود، میگفتن آقا یعنی چی و چه خبره و چه حرفیه و این موضوع رو من قبلا هم گفتم. من برگشتم دقیقا به افرادی که اونجا بود گفتم عزیزای من، ایشون 55 سالشه، شما توی مینیموم ترین حالت ممکن بگی 20 سال دیگه ایشون زنده باشه، شما چقدر آدمای خودخواهی هستید که توقع دارید یک زنی که تو 55 سالگی همسرش رو از دست داده، بچه هاش پیشش نیستن، 20 سال تنها سر کنه؟ چقدر شماها خودخواهین، چقدر شماها بی‌انصافین. شماها خودتون ممکنه دور از جون این اتفاق براتون بیفته، خودتون رو حبس کنید توی زندگی، ولی من پریسا نصری، من میگم من عاشق محسنم، من پریسا نصری اعلام میکنم، من اگر 80 سالگی دور از جون محسن رو از دست بدم، بدونم تا 85 سالگی زنده‌ام، 5 سال اگه بتونم حالم خوب باشه ازدواج میکنم. خب چرا باید تنها بمونم وقتی اذیتم؟ چرا باید تنها بمونم؟ البته که این قضیه در مورد محسن فرق میکنه. اگه یه روزی من مردم تو هر سن و سالی، محسن حق نداره زن بگیره، باید وایس پای من بسوزه. خب ایشالله بمیری اگه من مردم، نمونی یه روزم، اون فرق میکنه. خب آی تیموری اگه میبینی برنامه رو، که نمیدونم میبینی یا درگیری، اگر خدای نکره بعد از 100 سال تو مردی، من اگه تا 110 سال وقت داشته باشم ممکنه به خاطر تنهایی ازدواج کنم، ولی اگر تو همین امروز هم من بمیرم زن بگیری، ایشالله بمیری، هم خودت بمیری هم زنت بمیره، نمونید ایشالله رو زمین، خیر نبینید. بگذاریم. خب میخوام بهتون بگم دوچار رکود نشین، حواستون رو جمع کنید، کار به کار مردم هم نداشته باشید، ولشون کنید، خودتون رو زندگی کنید. آقا خودتون رو زندگی کنید. خب من وقتی میام یه جایی خارج از ایران، خیلی از دوستا آشناهام به ما میگن آ یه خود راحت تر لباس بپوش. میگم بابا جون من حال میکنم، من خودم اینجوری راحت ترم، من خودم احساس خوبی دارم، من چیکار به بقیه دارم چجوری نگاه میکنن؟ خب من چیکار به بقیه دارم چجوریه؟ شاید مردم میخوان خیلی راحت تر از اینا میگن. من با این مدل پریسا بودنم حال، من با این مدل آرایشم حال میکنم، من با این احساس خوبی دارم، اون حس خوبه. سومین فرمول یک زن آلفا رو بهتون بگم بچه‌ها، سومین فرمول زن آلفا قابل تشخیص نیست. شما در جلسه اعتماد به نفس در دوره زنان آلفا یاد میگیرید که قابل تشخیص نباشید. چرا؟ چون زن آلفا دستشو کسی نمیتونه بخونه. اگه ناراحت باشه کسی متوجه نمیشه، اگه عصبانی باشه کسی متوجه نمیشه، اگه استراب و استرس داشته باشه کسی متوجه نمیشه. زن آلفا کسیه که دستشو کسی نمیتونه بخونه. برای همینه که نقطه قدرت داره تو وجود خودش. یعنی یه وقتایی تو فکر میکنی که من این همه حرف زدم اصلا انگار نه انگار براش مهم نبود. خب براش مهم نبود. پس فرمول سوم زن آلفا اینه که من به عنوان یک زن قدرتمند، یک زن توانمند، قرار نیستش که تا توی مجلسی با یه نفر بحث میشه سگرمه ها میره تو هم، حالم بد میشه، احساس بدی دارم، ناراحتم. من خودم توی گذشته شاید بگم نه خیلی دورم همین تیپی بودم و نمیتونستم حالم رو خوب نگه دارم وقتی از دست کسی ناراحت بودم، نمیتونستم. ولی الان میگم یعنی چی؟ یعنی چی؟ تو یه موضوعه، تو چرا من حالتو بد میکنی؟ چرا بقیه باید بفهمن حالتو بده؟ کات میکنم این قضیه رو، یعنی حال خودم رو خوب نگه میدارم. و یه نکته دیگه، چهارمین فرمول زن آلفا، منتظر نتیجهی که میخواد میمونه، از این شاخه به اون شاخه، از این گزینه به اون گزینه نمیره، هدف داره. بچه ها توی دوره زنان آلفا شما یک برنامه هدف گذاری دارید که فوق العاده است. جلسه هفته ماست فکر میکنم جلسه هدف گذاری، اینو یاد میگیرید و من یک ویدیوی فکر میکنم جداگانه برای هدف گرفتم که میبینید. دوره زنان آلفا دوره آنلاینه ها،
این دوره دوره آنلاینه، نه اینکه به صورت آنلاین پخش بشه و شما ببینید. ویدیوهای ضبط شده ایه که توی پروفایل شما قرار میگیره روی وبسایت ما و شما میتونید ببینید. خب یعنی میتونی شب دانلود کنی، صبح پاشی ببینی، هر جای دنیا باشی میتونی ببینی، فرقی نداره. باید روی خودم کار کنم که بتونم یاد بگیرم اگه دنبال هدفیم باید به این هدفه برسم، باید این هدفه رو بزنم. زن آلفا این تیپیه، هدف فراش مهمه، مقدسه، هدف رو میزنه. پس اگه میخوای یک زن آلفا باشی باید بتونی در درجه اول یاد بگیری که زن آلفا باورهای کهنه رو میریزه دور. در جلسه باورها شما یاد میگیرید باورهای کهنه رو بریزه دور توی دوره زن آلفا. زن آلفا یاد میگیره توقف و رکود ممنوع است. شما یاد میگیرید توی دوره زن آلفا قدرت دست کسی که متوقف نمیشه. کوری عساکش کور دیگه نمیتونه باشه. باید چشاتو واکنی و ببینی. توی دوره زنان آلفا تو یاد میگیری که قابل تشخیص نباشی، نفهمن زیر و روی تو رو. تو یاد میگیری که نتیجه برات خیلی مهمه. باشه؟ اینا رو یاد میگیری. حالا یه سورپرایز ویژه دارم برای تمام کسانی که توی 3 روز آینده در دوره زنان آلفا شرکت میکنن. سورپرایز ویژه هم چیه؟ الان بهتون میگم. یک دوره هدیه که هدیه فوق‌العاده ارزشمنده برای اونایی که دنبال پولسازی هن. ابزارهای پولسازی برای زن آلفا. یه دوره هدیه داریم براتون بچه‌ها که تحت عنوان ابزارهای پولسازی برای زن آلفا هستش که به شما یاد میده کسب درآمد کردن بدون سرمایه، کسب درآمد کردن در فضای مجازی، کسب درآمد کردن به شکلی که بتونی از سرمایه دیگران استفاده کنی. توی این دوره‌ای که قرار هست توی این ماه پروفایل زنان آلفا رو پر کنه و قرار بگیره توش، شما یاد میگیرید که چطور کسب درآمد کنید از حتی خونه خودتون. پس ابزارهای پولسازی هدیه ویژه ما برای تمام کسانی که در دوره زنان آلفا شرکت میکنن. دوره به صورت آنلاینه، جلسه و دوره یا ابزارهای پولسازی برای شما روی پروفایلتون توی ماه تیر قرار داده میشه. میریم به سمت اینکه یک زن موفق، قدرتمند، پولساز باشیم، یه زن آلفا باشیم. هستین؟ بسم الله. میخوای موفق بشی؟ بله. میخوای پولدار بشی؟ بله. میخوای قابل ارزش و قابل احترام باشی؟ بله. خب بسم الله الرحمن الرحیم، ما میریم سراغ زن آلفا شدن. بچه توی 3 روز باقی مونده حتما سعی کنید دوره رو تهیه کنید. یه نکته رو بگم، دایرکت های ما خیلی شلوغه، انصافا خیلی شلوغه. من خودم هم تهران نیستم، دسترسی به بچه های دفترم فقط از طریق واتساپ و تماس هام دارم و میدونم که بچه ها حجم پیام هاشون، حجم تماس هاشون خیلی بالاست. راحت ترین راه ممکن برای تهیه دوره زنان آلفا لینک هایی که برای شما داخل استوری ها قرار دادیم و شما میتونید از طریق این لینک ها دوره رو تهیه کنید. هر سوالی بود، هر پیامی بود، همکارای من جواب شما رو در دایرکت در تلفن‌های دفتر ما میدن. اما به هر حال راحت ترین راه ممکنه یاد بگیر. زن آلفا 4 تا فرمول داره. این 4 تا فرمول از تو یک زن متفاوت و منحصر به فرد میسازه. دوستتون دارم. هر جایی که هستین مراقب خودتون باشین، بهترین خودتون باشین. ما میریم صبحانه بخوریم و بعد هم بریم دنبال کارامون. توی ادامه سفر با من باشین، میخوام همراهتون کنم توی بخش‌های مختلفی کارهایی که دارم انجام میدم و اینکه میخوام یه سری اطلاعات رو در مورد زن آلفا در سفر بدم. زن آلفا باشی، مردت، بابات، هر کسی که به عنوان کنار دستی تو هستش به تو اجازه میده سر تا سر دنیا رو بری و این برای من خیلی لذت بخشه که میتونم دور دنیا رو بگردم و دغدغه این رو نداشته باشم که توی ایران چه خبره، چه اتفاقی داره میفته، خیالم راحت بشه. دوستتون دارم بچه‌ها. مواظب خودتون باشین. لینک های دوره رو براتون میذارم. مواظب خودتون باشین. خدا نگهدار.